دوستان عزیز ممنونم که ویدیومو پسند کردیم. از شما خیلی ممنونم. حالا ما یه جای دیگه هم یه جای پرت دارم که این کدو رو اونجا هم کاشتم. ببینید این مرکز پایه اصلی کدوی منه. ببینید اینا خوب توجه کنید. یه جای پرته. ببین همه خارخاص آشغالا اطراف هستش. ببین شما هم اگه دور بر خونتون یا ویلاتون یا یه جایی داریم مثل اینجور جا ببین داریم میتونید کدوتون رو ببرین اونجا بکارین. ببینید هنوز خوب رسیده نیست، الان منتظرم برسه چون اینجا علفی زیاد داره. من اینا رو میذارم رو به آفتاب که زودتر برسن چون هوا دیگه داره سرد میشه، خیلی داره سرد میشه. ببینید اینجا هم کدو دارم. ببینید این کدو حلوایی ها، کدوی الکی هم نیست. ببینید خوب توجه کنید. نه ببینید اینا روی علف ها میذارم که چیز نشه، اذیت نشه. اینجا دیگه جوجه تیغی ندارم فعلا که نیست. باز دوباره ببین دوباره جوانه زده دوباره. ببین نه. یکی دیگه اینجا در اومد ولی این دیگه دیره، دیگه ثمر نمیده. یکی دیگه هم اینجاست. نه نه اینا رو علف ها میذارم که زودتر برسه. اون قسمتش زرده ولی این قسمتش سبزه. این قسمت سبز رو گذاشتم که رو به آفتاب که زودتر برسه. ببینید نه میذارمش رو آفتاب. ممنونم که توجه کردین، لذت بردین. خدا نگهدار.